سلام سلام سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه، خوب و خوش و سلامت باشین. امروز من اومدم با یه ویدیوی خیلی خیلی مهم برای شما عزیزان. این ویدیو مربوط میشه به 50 تا فعل اولیه‌ای که هر کسی که میخواد زبان فرانسه یاد بگیره خوبه که اول از همه این 50 فعل رو هم بلد باشه، صرفش رو بدونه، حرف اضافه هاش رو بشناسه و بتونه ازشون در جمله سازی استفاده بکنه. خب بریم با هم سریع شروع بکنیم ببینیم که این 50 تا فعل کدوم ها هستن. قطعاً از اولین فعلی که در واقع به نظر من مهمترین فعل اتر هستش. خب ما با هم دیگه فعل اتر رو قبلا کار کردیم و به غیر از اون فعل avoir رو هم قبلا با هم دیگه کار کردیم. یک ویدیوی جدا من برای این دوتا در نظر گرفته بودم، ساخته بودم. حتما برین توی کانالم و اون ویدیو رو ببینید. اما برای اینکه مرور بشه یک بار دیگه بهتون میگم فعل اتر به معنی بودن هستش که صرف فعلش تو زمان حال میشه je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes. من واقعا عذر میخوام از شما، امروز صدای من گرفته اما نخواستم که دیرتر براتون ویدیو بگیرم، برای همین تصمیم گرفتم که حتما هر جور شده ویدیو رو بگیرم. یه نوشیدنی هم اینجا گذاشتم که هر بار که صدام میگیره یه ذره گلومو صاف بکنم. خلاصه من از شما عذر میخوام. پس je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. این شد فعل اتر به معنی من هستم، بودن. درسته؟ تو زمان حال یادش گرفتیم. مثلا je suis étudiante، من دانشجو هستم. je suis professeur de français، من معلم زبان فرانسه هستم. je suis au chômage، من بیکار هستم، دنبال کارم، بیکارم فعلا. یا مثلا je suis travailleuse، من کاری هستم، یعنی یک کسی که اکتیو زیاد کار میکنه. اینها مثلا مثالاش. یا مثلا je suis dans la maison، من توی خونه هستم. مثالها با فعل اتر قطعا زیاده. فعل بعدی فعل avoir هستش. avoir به معنی داشتن، باز با هم دیگه داشتیم اما من یه بار دیگه صرفش رو میگم. j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. به معنی داشتن تو زمان حال. همه فعل رو داریم تو زمان حال با هم دیگه صرف میکنیم. خب مثلا j'ai un problème، من یه مشکلی دارم. j'ai un problème. j'ai un chien، من یه سگ دارم. j'ai un chien. j'ai soif، من تشنمه. j'ai faim، من گرسنمه. و مثلا دیگه چی؟ j'ai une maison، من یه خونه دارم. و کلی جمله دیگه با فعل avoir که میشه ساختش. فعل بعدی فعل فقه که فکر میکنم تا حالا با هم دیگه تو ویدیو راجع به صحبت نکردیم. بچه ها فعل فقه به معنی انجام دادن هستش. و فعل گروه سوم فعلهاش اینجوریه که بیقاعده هستن و ما هر فعلی رو باید جدا جدا یادشون بگیریم. خب صرف فعلش رو من میگم، دقت بکنین. je fais, tu fais, il fait, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. به قسمت دوم صرف فعلش بیشتر دقت بکنین. nous faisons, vous faites, ils font, elles font به معنی انجام دادن. مثلا je fais les courses یعنی من خرید میکنم. faire les courses در واقع خریدهای منظور هستش که خریدهای مایحتاج خونه و آشپزخونه هستش. برای اون میگن je fais les courses. یا مثلا je fais la vaisselle من ظرف میشورم. je fais la vaisselle. je fais du sport من ورزش میکنم. یا مثلا je fais mon français یعنی من فرانسویم رو انجام میدم. یعنی چی؟ یعنی من زبان فرانسویم رو تمرین میکنم. و یا مثلا دیگه tu fais la fête faire la fête بچه ها یعنی مهمونی گرفتن. و باز کلی مثال های دیگه که میشه با فعل فعل زدش. فعل بعدی ما دیغ هستش. دیغ به معنی چیه بچه ها؟ گفتن.
و مجددا فعل گروه سومه. خب صرف فعلش چطور میشه؟ je dis, tu dis, il dit, elle dit, nous disons, vous dites, ils disent, elles disent. بچه ها فعل دیر در واقع نیاز به حرف اضافه ا داره وقتی که میخوایم بگیم به کسی. دیر اکل کن، گفتن به کسی. یا مثلا میگیم که دیر quelque chose اکل کن، گفتن چیزی به کسی. مثلا je dis la vérité à ma mère. Je dis la vérité à ma mère. من حقیقت رو به مادرم میگم. Vous dites le mensonge. Vous dites le mensonge. شما دروغ میگید. حالا برای این یکی دیگه نیاوردم، یعنی اصلا دارم میگم شما دروغ میگید، نمیگم که مشخصا به کی. جمله بدون در واقع مفعول غیر مستقیم هستش. پس این هم شد دیغ به معنی گفتن. فعل بعدی ما فعل الست. اله به معنی رفتن که با هم دیگه یادش گرفتیم، صرف فعلش رو هم داشتیم. من یه بار سریع صرفش رو میگم. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. به معنی رفتن. مثلا میگی je vais à la maison، من میرم خونه. Je vais au travail، من میرم سر کار. je vais à la pharmacie، من میرم داروخونه. ou bien je vais au supermarché، من میرم به سوپرمارکت. فعل بعدی فعل پوواره. پووار بچه ها بازم گروه سومه و بیقاعده ایرگولیه هستش و حالا بریم سراغ صرفش، دیگه و نداشت. خب پووار به معنی توانستن میشه je peux, tu peux, il peut, elle peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. پس دقت بکنین تلفظا رو، هر جا لازم شد ویدیو رو قطع بکنین، برگردین عقب، دوباره تلفظا رو گوش بدین. پس یعنی je peux یعنی من میتونم. مثلا je peux parler français، je peux parler français. نکته مهم وقتی که یک فعل برای یک ضمیر صرف میشه، فعل دوم باید به صورت مصدر بیاد. الان توی جمله je peux parler مثلا français، فعل اول من پوواره که برای je صرف شده، یعنی من میتونم. parler فعل دوم منه که به صورت مصدر اومده. je peux parler français. je peux être à la maison، je peux être à la maison، من میتونم خونه باشم. یا je peux rester à la maison، من میتونم مثلا تو خونه بمونم. بچه ها rester به معنی موندن. یا مثلا je peux dire la vérité، من میتونم حقیقت رو بگم. ملانژه کنین بچه ها، فعلایی که یاد میگین رو با هم دیگه قاطی بکنین، سعی کنین جمله ناب و جدید برای خودتون تولید بکنین. پس je peux dire la vérité، من میتونم بگم حقیقت رو. dire به صورت مصدر اینجا میاد. فعل بعدی c'est le verbe vouloir. vouloir به معنی چیه بچه ها؟ به معنی خواستن. صرف فعلش میشه اینو بگم که صرف فعلش مثل پووار میمونه، یعنی شبیهن. گروه سومایی هستن که شبیه هم دیگه. میشه je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. مثلا je veux être avec toi، میخوام با تو باشم. je veux être avec toi. je veux avoir une maison، میخوام یک خونه داشته باشم. je veux parler français، میخوام فرانسوی صحبت بکنم و کلی مثال دیگه که میشه باش ساخت. فعل بعدی savoir. بچه فعل savoir به معنی در واقع دانستن و یا بلد بودنه. بازم فعل گروه سومه. je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent. و چی میخواستم خدمتون بگم؟ این فعل معنی دونستنه. وقتی میگی je sais یعنی من میدونم. je sais من میدونم. مثلا میخوای بگی که حالا مثلا گفتم یه معنی دیگه هم بلد بودنه. مثلا حالا با میدونم بخوام مثال بزنم، میخوام بگم من حقیقت رو میدونم. حقیقت چی میشه؟ la vérité. من حقیقت رو میدونم. je sais la vérité. میخوام بگم حالا من فرانسوی بلدم.
میگم je sais le français. je sais le français. من فرانسوی بلدم. یا مثلا میگم که تو جواب رو میدونی. آیا تو جواب رو میدونی؟ Est-ce que tu sais la réponse? Est-ce que tu sais la réponse? La réponse به معنی جواب. Est-ce que tu sais la réponse? آیا تو جواب میدونی؟ اینم از savoir. فعل بعدی devoir. devoir به معنی بایستنه، یعنی وقتی میخوای بگی من باید حالا یه چیزی در ادامهش بگی. بازم فعل irrégulier گروه سوم هستش. Je dois, tu dois, il doit, elle doit, nous devons, vous devez, ils doivent, elles doivent. مثلا je dois étudier. je dois étudier. دقت بکنید فعل اول برای ضمیر من صرف میشه، فعل دوم به صورت مصدر میاد. je dois étudier. من باید چیکار بکنم؟ تحصیل بکنم، درس بخونم. tu dois partir. تو باید بری. partir. بچه partir رو حالا اگه ویدیوی من دیده باشین شاید به گوشتون نخورده، ولی partir هم مثل اله به معنی رفتن هستش. tu dois partir. تو باید بری. مثلا vous devez parler anglais. vous devez parler anglais. شما باید انگلیسی صحبت بکنید. vous devez parler anglais par exemple à Toronto. vous devez parler anglais à Toronto. توی تورنتو باید انگلیسی صحبت بکنید. فعل بعدی ما فعل venir هستش. فعل venir به معنی آمدن، دوباره گروه سوم آمدن. خب صرف فعلش چی میشه؟ میشه je viens, tu viens, il vient, elle vient, nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. به این دوتای آخر دقت بکنید. مثلا je viens du cinéma. je viens du cinéma. من میام از سینما. دقت بکنین که حرف اضافه از تو فرانسه میشه دو که به لو برسه چه اتفاقی میفته؟ دو بالا بچه هایش وقت کنار هم دیگه نمیان. دو که به لو برسه با هم میکس میشه، تبدیل به دو میشه. je viens du cinéma یعنی من از سینما میام. یا je viens du bureau. je viens du bureau. من از دفتر میام، از آفیس میام. یا مثلا سوال میخوای بپرسی که vous venez avec moi. vous venez avec moi یعنی شما با من میاید. vous venez avec moi. فعل بعدی فعل voir هستش. حالا قبل از اینکه فعل voir رو بگیم فعل regarder هم بگیم بچه ها. فعل regarder به معنی نگاه کردنه که قبلا با هم داشتیم، اما اینجا باز اشاره میکنم بهش. نگاه کردن یا تماشا کردن میشه regarder quelque chose یا regarder quelqu'un. وقتی که یه نفری رو داری تماشا میکنی، نگاه میکنی، اونجا باید از فعل regarder استفاده بکنی. یا مثلا داری یه تابلوی رو تماشا میکنی، یه برنامه‌ای رو تو تلویزیون نگاه میکنی، یا هرچی، یا یه تئاتری نگاه میکنی، هرچی، اینجا از فعل regarder استفاده میکنی که فعل گروه اول صرف فعلش رو بلدیم، اما من یه بار دیگه میگم. je regarde, tu regardes, il regarde, elle regarde, nous regardons, vous regardez, il regarde, elle regarde. فعل بعدی چی هستش؟ فعل بعدی هست voir. فعل voir به معنی دیدنه. حالا فرق voir با regarder اینه که گفتیم regarder به معنی تماشا کردنه، voir به معنی چی هستش؟ دیدن. کسی رو دیدن. voir quelqu'un. کسی رو میبینی. مثلا میری خونه دوستت که دوستت رو ببینی. مثلا میگی je vais chez mon ami. من میرم پیش دوستم. je vais chez mon ami pour voir mon ami. برای دیدن دوستم. اوکی؟ یا مثلا je vois ma sœur au café. je vois ma sœur au café. من خواهرم رو توی کافه میبینم. و همین، چیز خاصی نداره. فعل بعدی فعل prendre هستش. فعل prendre بچه به معنی گرفتنه. اگر که با وعده های غذایی بیاد معنی خوردن رو هم میده. و فعل گروه سوم. اول بریم صرفش رو یاد بگیریم. je prends, tu prends, il prend. دقت کنین دش رو نمیگم. je prends, tu prends, il prend. nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent.
پس شد به معنی گرفتن. مثلا میگی elle prend le bus. elle prend le bus یعنی اون اتوبوس میگیره. به چه معنی بچه ها؟ یعنی اتوبوس سوار میشه دیگه، درسته؟ یا مثلا je prends le petit déjeuner. je prends le petit déjeuner یعنی چی بچه ها؟ یعنی من صبحونه میخورم. تحت لفظش من صبحونه میگیرم که قشنگ نیست، یعنی درست نیست. پس میشه من صبحونه میخورم. je prends un café. من این قهوه میخورم. یا حالا اینجا به معنی مینوشم شدش، پس prendre میتونه معنی نوشیدن بده، معنی خوردن بده اگه با چیزای غذایی و اینا به کار بره، و معنی اصلیش هم که گرفتن. je prends le bus. je prends un livre de la bibliothèque. مثلا من یه دونه کتاب از کتابخونه میگیرم. اوکی، تو همه اینا. خب فعل بعدی که میخوام بهتون بگم بچه ها فعل trouver هستش. trouver یعنی پیدا کردن. حالا قبل از اینکه باز trouver رو بگیم، قبلش بگیم فعل chercher به معنی دنبال چیزی گشتن. chercher quelque chose یا chercher quelqu'un یعنی تو میری دنبال quelqu'un کسی، دنبال کسی رفتن یا دنبال کسی بودن، این معنی رو هم میده، یا دنبال چیزی گشتن. اوکی، مثلا میگی که je cherche ma sœur à l'école. je cherche ma sœur à l'école یعنی من در واقع به نوعی من دنبال گفتم ma sœur یادم رفت، حالا یا مفی، هر کدوم، مفی دخترم، مسو خواهرم. je cherche ma fille à l'école یعنی من به دنبال دخترم به مدرسه میرم دنبال دخترم، یه همچین چیزی توی مدرسه. یا مثلا je cherche mon livre دنبال کتابم میگردم. je cherche mon livre. je cherche un bon appartement من به دنبال یک آپارتمان خوب میگردم. و فعل cherche هم که گروه اوله je cherche, tu cherches, il cherche, elle cherche, nous cherchons, vous cherchez, il cherche, elle cherche. très bien. حالا فعل trouver. فعل trouver به معنی پیدا کردن. حالا به اندازه کافی chercher کردی، حالا trouver میکنی. trouver به معنی پیدا کردنه. trouver quelque chose, trouver quelqu'un کسی یا چیزی رو پیدا کردن. مثلا مثالش هم je trouve mes clés کلیدامو پیدا میکنم. je trouve je trouve une bonne amie à l'université. من یه دوست خوب توی دانشگاه پیدا میکنم. و فعلش هم گروه اوله. je trouve, tu trouves, il trouve, elle trouve, nous trouvons, vous trouvez, il trouve, elle trouve. فعل گروه اول رو که بچه ها میشناسین، هر فعلی که آخرش اخ داشته باشه فعل گروه اول، صرف فعلش رو بلد هستین. فعل بعدی که دوست داشتم بهتون بگم فعل دونه هستش. دونه به معنی دادن، اهدا کردن، بخشیدن چیزی هستش. دونه quelque chose à quelqu'un چیزی رو به کسی دادن. مثلا je donne ma voiture à ma sœur. je donne ma voiture à ma sœur. من ماشینم رو به خواهرم میدم. je donne quoi چی؟ مثلا je donne un bon livre à mon ami. je donne un bon livre à mon ami. من یک کتاب خوب به دوستم میدم. پس اینم از دونه. صرفش نمی کنم چون باز گروه اوله که تایم ویدیو خیلی طولانی نشه. فعل بعدی که میخوام بهتون بگم بچه ها فعل پانسه هستش. پانسه به معنی فکر کردنه. فعل پانسه بازم گروه اوله. مثلا میخوای بگی من به یه چیزی فکر میکنم، میشه پانسه à quelqu'un یا penser à quelque chose. مثلا je pense à toi من به تو فکر میکنم. je pense à immigrer au Canada من به مهاجرت کردن به کانادا فکر میکنم. دقت بکنید اینجا گفتم je pense à، بعدش حرف اضافه بعد pense à رو آوردم چون که در واقع حرف اضافه لازم فعل پانسه ا هستش و بعدش مصدر آوردم بچه ها. مصدر فعل آوردم. یادتون باشه بعد از حروف اضافه اگر که خواستین فعل بیارین باز هم باید مصدر باشه. این هم یه نکته مهمیه.
فعل بعدی فعل comprendre هستش. فعل comprendre به معنی چیه بچه ها؟ به معنی فهمیدنه و صرف فعلش مثل prendre گروه سوم بی‌قاعده است، ولی صرف فعل شبیه prendre میمونه و میشه je comprends, tu comprends, il comprend, nous comprenons, vous comprenez, ils comprennent, elles comprennent. پس شد به معنی فهمیدن. مثلا مثالش چی بگیم؟ Je comprends ton problème. Je comprends ton problème. مشکل تو رو میفهمم. Je comprends ton problème. Je comprends le français. Je comprends le français. من فرانسوی رو متوجه میشم، میفهمم. یا مثلا میگی که Vous comprenez ma question? Vous comprenez ma question? سوال من رو متوجه میشید؟ Vous comprenez? Est-ce que vous comprenez ma question? این هم از این. فعل بعدی پختیقه. بهتون گفتم که پختیق مثل اله میمونه. صرفش رو الان با هم یاد بگیریم. بچه فعل پختیق گروه سومه. صرف فعلش میشه je pars, tu pars, il part, elle part, nous partons, vous partez, ils partent, elles partent به معنی رفتن. فرقش با اله چیه؟ فرقش اینه که وقتی شما از فعل اله استفاده میکنین حتما بعدش باید للیو محلی رو که شما میری رو مشخص بکنید. اما وقتی که از فعل پختیق استفاده میکنین نیاز نیست که لزوما در واقع اون جایی که میرید رو مشخص بکنید و به تنهایی اگه بگین je pars جملتون کامله، یعنی من میرم. اما اگر بگین je vais جمله ما کامل نیست، ناقصه و نیاز داره که یه چیزی کمپلتش بکنه، کاملش بکنه و بنابراین پختیق هم به معنی رفتن شدش. مثلا je pars من میرم. حالا میتونیم مثلا با چیزای دیگه هم استفاده بکنیم. مثلا میتونم بگم je pars en voyage من میرم به سفر. je pars en voyage partir en voyage. یا مثلا je pars en vacances من به تعطیلات میروم. je pars en vacances. یا هر جمله دیگه‌ای که خودتون در ذهنتون دارین. اینم از این فعل پختیق میخواستم بهتون بگم. در کنار اون فعل sortir هم میخوام بهتون بگم. فعل sortir به معنی خارج شدن بچه ها و به معنی بیرون رفتن هم هست. پس sortir میتونه معنی خارج شدن از جایی رو بده یا به معنی بیرون رفتن. اصلا بیرون رفتن واسه تفریح کردن. مثلا میگی من میرم بیرون با دوستام، اونجا هم میتونی از فعل sortir استفاده بکنی که خب صرف فعلش میشه je sors, tu sors, il sort, elle sort, nous sortons, vous sortez, ils sortent, elles sortent. و صرف فعلش مثل پختیق میمونه. مثل comprendre و prendre که مثل هم دیگه بودن، پختیق و sortir هم صرف فعلشون مثل هم دیگه. مثلا میگی je sors de la classe من خارج میشم از کلاس. یاد گرفتیم حرف اضافه از میشد de. حالا je sors de la classe de با la میان با هم، هیچ مشکلی هم وجود نداره. je sors de la classe. یا مثلا میگی که je sors avec mes amis ce soir. je sors avec mes amis ce soir من با دوستام امشب میرم بیرون. je sors avec mes amis ce soir امشب. ce matin امروز صبح. ce soir امشب. اوکی، اینم از این. فعل بعدی arriver هستش. فعل arriver به معنی رسیدنه. arriver à quelque part رسیدن به جایی. مثلا میگیم که j'arrive tard à la maison. j'arrive tard à la maison یعنی چی؟ یعنی من دیر میرسم به خونه. j'arrive tard à la maison. یا j'arrive en retard یعنی من با تأخیر میرسم. j'arrive en retard. یا مثلا از یه نفر میخوای بپرسی که تو چه ساعتی؟ تو کی میرسی؟ میگی tu arrives quand? tu arrives quand؟ یا quand est-ce que tu arrives؟ چه زمانی تو میرسی؟ کلمات پرسشی کان رو با هم دیگه داشتیم کار کرده بودیم. quand est-ce que tu arrives؟ چه زمانی میرسی؟ حالا میتونیم اره اضافه کنیم. quand est-ce que tu arrives à la maison؟ quand est-ce que tu arrives à l'université؟ quand est-ce que tu arrives au travail؟
کم ووله، هر جور که خودتون میخواین. فعل بعدی ما فعل دمانده هستش. دمانده به معنی چیه بچه ها؟ درخواست کردن. دمانده à quelqu'un de faire quelque chose، درخواست کردن از کسی انجام چیزی. بچه ها عقیبه رو صرفش رو نگفتم، گروه اول دیگه نمیگم. دمانده هم دوباره گروه اول صرفش رو نمیگم. مثلا میگی که je demande à ma collègue de parler lentement. Je demande à ma collègue، من میخوام از همکارم. دقت کنید درسته که حرف اضافه از به معنی دو، یعنی در واقع دو میشه توی زبان فرانسه، اما لزوما دلیل نداره که اگر ما میگیم خواستن از کسی، یک فرانسوی هم بگه خواستن از کسی. فرانسوی مایندستش اینجوریه که میگه خواستن به کسی انگار. بنابراین حتما از زبان فارسی ترجمه نکنید. تو فرانسه خیلی هاشون مشترک در میان، اما بعضی هاشون هم اشتباه میشه و برای همین آدم رو اینجا گیر میندازه. حواستون با این باشه. demander à quelqu'un de faire quelque chose، یعنی je demande مثلا à ma collègue، من از همکارم میخوام de faire quelque chose. faire به معنی انجام دادن که قبل خوندیم. من از همکارم میخوام که چیکار بکنه؟ de parler lentement، که صحبت بکنه آروم، به آرامی. lentement قیده به آرامی. je demande à mon mari d'acheter un sac pour moi. Je demande à mon mari d'acheter un sac pour moi. یعنی چی؟ یعنی من از همسرم میخوام که برای من یک کیف بخره. un sac. sac به معنی کیف. acheter بچه خریدن. فعل بعدی acheter رو بهتون میگم. پس من میخوام je demande à mon mari، من میخوام از شوهرم، از همسرم d'acheter، de acheter با هم دیگه لیزون میشن. d'acheter un sac pour moi، یه دونه کیف برای من. حالا فعل اشته رو با هم بگیم. فعل اشته نگاه میکنی میبینی اق داره، میگی گروه اوله و درست هم داره میگی، اما دقت بکنید بچه ها که در واقع صرف فعل اشته با اینکه گروه اوله، چون که بعضیشون اکسان میگیره، یه ذره صرف فعلش رو باید بهش دقت بکنیم. میشه صرف فعل j'achète، tu achètes، il achète، elle achète، اینا همشون اکسان گرو داشتن. در ادامه میشه nous achetons، vous achetez، ils achètent، elles achètent. پس nous achetons و vous achetez چون که اکسان گرو نداره، صدای ای کشیدش حذف میشه و ما میخونیم nous achetons، vous achetez. après ils achètent، elles achètent، آنها میخرند و آنها دختران میخرند. پس میشه خریدن. مثلا j'achète un nouveau sac، j'achète un nouveau sac، من یک کیف جدید میخرم. یا میخوام بگم من میخوام یک کیف جدید بخرم، میگم je veux acheter un nouveau sac، من میخوام یک کیف جدید بخرم. دقت کردین؟ je veux فعل vouloir برای je صرف شد. فعل acheter که فعل دومم بود به صورت infinitif اومدش. و یه فعل قصه رو هم بهتون بگم. فعل قصه به معنی ماندن بچه ها، توی مثال قبلی ازش استفاده کردیم و فعل گروه اوله. مثلا میگی j'aime rester à la maison ce soir، من دوست دارم امشب تو خونه بمونم. j'aime دوست دارم، فعل گروه اول. aimer rester بمونم توی خونه، à la maison. pendant les vacances در طی تعطیلات je préfère rester avec ma famille، من ترجیح میدم. je préfère فعل préférer به معنی ترجیح دادن. je préfère rester avec ma famille، من ترجیح میدم با خانواده‌ام بمونم. پس فعل préférer هم بهش اشاره شد، فعل aimer هم اشاره شد. aimer رو که صرف فعلش رو بلدین صرفش نمی کنم، اما préférer چون که روش اکساناش یه چند تاشون فرق میکنه با هم دیگه، من یه بار فقط صرف فعلش رو میگم، بازم گروه اول هستش. je préfère، tu préfères، il préfère، elle préfère، nous préférons، vous préférez، il préfère، elle préfère. پس به معنی
ترجیح دادن. Je préfère immigrer en Europe. Je préfère immigrer en Europe. من ترجیح میدم به اروپا مهاجرت بکنم. Je préfère apprendre le français. Je préfère apprendre le français. هی میام بهتون مثال بزنم بچه‌ها. بعد یه فعل دیگه میگم. بعد اون فعل میگم اینم یاد بدم. Je préfère apprendre le français. بچه‌ها apprendre به معنی یاد گرفتنه. ما تا اینجا چیا رو داشتیم؟ prendre رو داشتیم، comprendre رو داشتیم. میبینیم چقدر apprendre هم شبیه ایناست و میفهمیم که بله صرف فعلش هم مثل همینا هستش، با اینکه گروه سومه اما تو دسته‌بندی اینا قرار میگیره که مثل هم صرف میشن. صرف فعلش میشه j'apprends، tu apprends، il apprend، elle apprend، nous apprenons، vous apprenez، ils apprennent، elles apprennent. دقت کنید. j'apprends le français. من این فرانسوی یاد میگیرم. j'apprends l'allemand. آلمانی یاد میگیرم. j'apprends l'anglais. انگلیسی یاد میگیرم. j'apprends دیگه چی مثلا؟ j'apprends la peinture. یعنی چی؟ یعنی من نقاشی یاد میگیرم و کلی مثال دیگه که میشه باهاش زدش. فکر میکنم تا همینجا ویدیوی ما کافی باشه و فکر میکنم که حدوداً 25-6 تا فعل رو با هم دیگه کار کردیم. البته نشمردمشون اما از این 50 تا فعل که میخواستم بهتون بگم 25-6 تاشو باهاتون کار کردم. بقیهش بمونه توی یه ویدیوی دیگه. اگر دوست داشتین با این فعل برای من مثال بسازید و بنویسین توی کامنت ها نظراتتون رو راجع به ویدیو بگین. امیدوارم که ویدیو براتون خیلی کاربردی باشه. به امید دیدارتون زود. مرسی. au revoir.